قاعده حکومت و اقتدار و قدرت مداری در جامعه اسلامی با قدیر معین شد، پایه‌گذاری شد. اهمیت قدیر اینه. معلوم شد که در جامعه اسلامی حکومت سلطنتی معنا ندارد، حکومت شخصی معنا ندارد، حکومت زر و زور معنا ندارد، حکومت اشرافی معنا ندارد، حکومت تکبر بر مردم معنا ندارد، حکومت امتیازخواهی و زیاده خواهی و برای خود جمع کردن و افزودن معنا ندارد، حکومت شهوترانی معنا ندارد. این معلوم شد که در اسلام اینجوریست. این قاعده در قدیر وضع شد. وقتی این قاعده وضع شد، یئس الذین کفروا من دینکم، دیگه دشمنها از اینکه بتوانند مسیر این دین را تغییر بدهند مایوس میشوند.